بروکرها چه کسانی هستند؟ از کجا بدونیم بروکری معتبره یا نه؟ اصلا چند نوع بروکر داریم؟ نمیدونم چه نوع حساب رو برای خودم ایجاد کنم و شروع به ترید بزنم و کلی سوالات دیگه که معمولا افرادی که تازه وارد این بازار میشن باهاشون دست و پنجه نرم میکنم. تو این ویدیو قصد داریم در خصوص تمامی این سوالات و کلی نکات دیگه باهاتون صحبت کنیم. پس در این ویدیو همراه ما باشید. Wolf Street Chat. اولین سوالی که باید از خودمون بپرسیم اینه که کلاً بروکر کیه؟ چرا اصلا بروکر به وجود اومده؟ چه کاری رو انجام میده؟ ببینید، مطمئنا میدونید که بازار فارکس در ابتدا در انحصار بانک‌های بزرگ مرکزی بود و هیچ کس نمیتونست در اون خرید فروش کنه. با گذشت زمان بزرگان این بازار فهمیدن که همواره انسان‌ها دارای طمع بی‌پایان برای پول هستند و آرزوی یک شبه ره 100 ساله رفتن رو دارن. پس چرا از این طمع انسان‌ها که عملاً میشه گفت نقطه ضعف ما انسان‌هاست استفاده نکنند و سود بیشتر رو کسب نکنند؟ بعد از اون بود که کم کم به افراد حقیقی هم اجازه معامله کردن در بازار فارکس رو دادن. اما این افراد نمیتونن مستقیم وارد بازار بشن، چون کنترل این همه تریدر واقعا کار سختیه. فرض کنید در کشورتون کلا یک بانک مرکزی وجود داره، همه برای انجام کارهای بانکی مجبورن برن بانک مرکزی. چه اتفاقی میفته؟ از اینجا بود که بحث بروکرها شروع شد. به عبارت میشه گفت بروکر رابطی است ما بین تریدرها و بازارهای مالی که امکان خرید و فروش رو برای تریدرهای خرده پا به وجود میاره. اگر بخوام در روی چارت یک ارتباطی بین بازار و افراد حقیقی رو نشون بدیم، یه همچین شکلی رو باید کشید که در مرکز اون بانک‌های بزرگ مرکزی قرار دارن که عملاً با سرمایه‌های کلان خود این بازار رو هدایت می‌کنند. بعد از اونها شرکت‌های سرمایه‌گذاری و هلدینگ‌های بزرگ دنیا قرار دارن و در مرحله بعد بروکرها هستن و در نهایت افراد حقیقی که من و شما هستیم. پس تا الان باید درک کرده باشی که کل سرمایه من و شما و تمامی تریدرهای دنیا هم اگر یک جا جمع بشه شاید 1/100 سرمایه این بازار نباشه. و اما درآمد بروکرها از کجاست؟ اولا باید بدونی که یه بروکر ماهیانه از چند صد دلار تا چند هزار دلار درآمد داره و هیچ وقت به خاطر یه مبلغ ناچیز یک تریدر سابقه خودش رو نمیاد خراب کنه. پس ترس از بروکرها به خاطر عدم بازپرداخت سرمایه عملا چیز نامفهومیه، مگر اینکه در بدترین شرایط بروکر ورشکسته باشه. بعد اینکه در هر معامله فروش همیشه چند پیپ اختلاف هستش که به این اختلاف اسپرد گفته میشه، به عبارتی همون کارمزد بروکر. همچنین بروکرها برای گرفتن خدمات از بانک ها مثل دریافت لحظه به لحظه قیمت ها باید پول پرداخت کنند که اگر دقت کنید در معاملات شما قسمتی با عنوان کمیسیون وجود داره که این مبلغ هم از معاملات شما کم میشه و به حساب بروکر میره. گزینه دیگه هم با نام سواپ وجود داره که بسته به جفت ارز که اون رو خریداری میکنید یا فروش میزنید میتونه مثبت یا منفی باشه که اون هم ارتباط بین نرخ تورم بانک ها و کشورهای مختلف داره. حتی بعضی از تریدرها میان و چندین معامله رو با هم باز میکنن و اونها رو قفل میکنند. منظور از قفل کردن یعنی فرضاً اگر 1 لات خرید میزنن بلافاصله 1 لات هم فروش میزنن و از این طریق فقط از سود حاصله سواپ هستش که سود میکنند و پیشنهاد نمیکنن این روش رو استفاده کنید. حتما در هنگام باز کردن حساب در بروکرها دیدید که چندین نوع حساب وجود داره که شما به اختیار میتونید هر کدوم رو که خواستید استفاده کنید.
این تنوع حساب‌ها دقیقاً مربوط میشه به اسپرد و کمیسیون. یعنی بروکرها برای تبلیغ بیشتر و اینکه تعداد اعضای بیشتری رو جذب کنن میان برخی از این آیتم ها رو تغییر میدن. مثلا حساب زیرو که تو این حساب اکثر جفت ارزها اسپردشون صفره، یا حساب نو کمیسیون داریم که یعنی هیچ کمیسیونی در اون حساب پرداخت نمی کنید. ولی همیشه یادتون باشه یک بروکر واقعا عاشق چشم ابروی ما نیست که بخواد به خودش ضرر بزنه و از اون ور تریدرهاش سود کنند. چطور میشه که یه بروکر صرفاً در هر معامله طلا که حدود $15 مجبور به بانک مرکزی طرف قراردادش پرداخت کنه بیاد و از شما هیچ کمیسیونی دریافت نکنن؟ پس مطمئن باشید در جای دیگه این هزینه رو بدون اینکه شما اطلاع داشته باشید ازتون کم خواهد کرد. پس پیشنهاد میکنم همیشه از حساب‌هایی رو استفاده کنید که نرمال هزینه‌های ترید رو ازتون کم میکنه تا در آینده دچار مشکل و ضرر نشید. یه نکته‌ای هم خارج از مبحث لازم براتون بگم و اون نحوه ثبت نام و حساب باز کردن در بروکرهاست که تمامی بروکرها دارای یک وبسایتی هستند و شما برای ثبت نام باید وارد وبسایت اونا بشید، اطلاعاتی رو که ازتون میخواد رو پر کنید و حتی تصویر پاسپورتتون رو هم براشون ارسال کنید و بعد از اینکه احراز هویت شدید میتونید از امکانات اون بروکر استفاده کنید. همچنین هر حسابی که باز میکنید از هر نوعی که باشه براتون یک ایمیل ارسال میشه که در اون ایمیل مشخصات حساب رو براتون فرستادن که اگه دقت کرده باشید همیشه 2 نوع پسورد داخلش هستش. اولی پسورد عادی هستش، دومی پسورد سرمایه گذاری که اولی برای وصل شدن به نرم افزار بروکر هست مثل متا تریدر و دومی فقط پسورد مشاهده و سرمایه گذاری. یعنی اگه پسورد دوم خودتون رو وارد کنید شما هیچ کاری نمیتونی انجام بدی، نه معامله‌ای باز کنی نه معامله‌ای ببندی، هیچ کاری. این پسورد کاربردش برای اینه که زمانی اگر خواستید سابقه و رزومه خودتون رو به کسی نشون بدید این پسورد رو در اختیارش قرار میدین تا بتونه وارد حساب شما بشه و کارکرد شما رو ببینه و مطمئنم که شما هم تا حالا از هیچ کسی چنین پسوردی رو نخواستید و فقط بر اساس تبلیغات اون فرد رفتید، هزینه کردید، آموزش دیدید، در نهایت متوجه شدید که به هیچ دردی نمیخوره، در حالی که اگر همون روز اول ازش پسورد رو خواسته بودید و عملکردش رو میدیدید مطمئناً پول بی زبونتون رو بهش نمیدادید. و یا اینکه بعضیا میان یک عکس یا یک فایل HTML یا یک فایل اکسل براتون میفرستن که همه اینها به راحتی هرچی تمام قابل دستکاری هستش و من میتونم کاری کنم که شما فکر کنید تو دنیا تنها تریدر موفقی که حتی $1 هم ضرر نکرده و در چندین هفته چند صد میلیون دلار از بازار درآمد داشته رو انجام بدم. پس خواهشاً هیچ وقت به هیچکی اعتماد نکنید مگر اینکه حساب و کارکرد طرف رو دیده باشید. و اما نکته اصلی و اساسی در مورد بروکرها، از کجا بدونیم که این بروکر معتبر هستش یا نه؟ بروکرها بر اساس اینکه شرکت خودشون رو در کدوم کشور به ثبت رسوندن و با کدوم بانک ها طرف قرارداد هستند و آیا بانک مرکزی بر نحوه عملکرد اونها نظارت داره یا نه تقسیم بندی میشن که تمامی اینها رو در وبسایت بروکرها میتونید پیدا کنید. اصطلاح ریگولیشن یعنی تاییدیه یک کارگزار از سوی نهادهای بین‌المللی هم برای این موضوع استفاده میشه. البته افرادی که در اروپا و آمریکا هستن با بروکرهای سطح 1 و 2 کار میکنند و هیچ وقت نگرانی از دست رفتن پولشون رو ندارن. ولی کسایی که در کشورهای جهان سوم مثل ایران هستند مجبورن به خاطر تحریم ها با بروکرهای دسته 3 و 4 کار کنن
که باید همیشه مواظب پول خودشون باشن. هرچند تا به امروز من شخصا نشدم که یک بروکر بیاد و پول اعضاش رو بخوره و بره. چرا که گفتم هیچ کس نمیاد درآمد چند هزار دلاریش رو فدای چند صد دلار تریدرها بکنن. بگذاریم. و اما یکی دیگه از مسائل مهم